الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وخاتم النبيين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. با سلام و درود خدمت شما بینندگان عزیز، هر جا که هستید براتون اوقات خوبی را آرزو میکنم و امیدوارم که این برنامه هم بتونه تغییر مثبتی رو در زندگی دینی و دنیایی شما ایجاد کنه. خداوند فرصت‌های زیادی رو در اختیار ما قرار داده است. عمر ما اساساً یک فرصت بسیار مهم هست. آیا ما برای اینکه بتونیم بهتر از این فرصت‌ها استفاده بکنیم باید منتظر باشیم که یک تغییر و دگرگونی و یک نعمت فراوانی از طرف خداوند برسد تا زندگی ما را متحول سازد، یا اینکه مبادرت بورزیم و به پیشواز این تغییرات برویم؟ ما اقدام کنیم و تغییرات رو ایجاد کنیم و بر خداوند توکل کنیم، یا اینکه منتظر بمونیم که مال دنیا به سر ما فرو بریزد تا منتظر بمونیم نوری بتابد و دل ما را متحول سازد و ما را از یک انسان بد کم طاعت تبدیل کند به یک انسان خوب مطیع طاعتدار اهل عبادت؟ کدوم یکی از اینها هست؟ آیا مبادرت ورزیدن یک خصلت خوب است و در واقع که این گونه هست، مبادرت ورزیدن نشانه شخصیت‌های متمیز و بارزی است که میتونن همیشه در مقدمه و در پیشتاز جامعه قرار بگیرند، چه در بعد مادی چه در بعد معنوی. اونایی که میشینند و حرکتی نمی کنند و کاری نمی کنند همیشه در مؤخره و در انتها هستند و در اسلام هم در قرآن کریم هم کسانی ستوده شده اند که پیشتازند. بحث امروز ما در مورد مبادرت و اهمیت اون و جایگاه اون در اسلام هست. مهمان گرامی برنامه جناب شیخ ابراهیم کیانی هستند. عرض سلام دارم خدمت شما جناب شیخ ابراهیم و از اینکه قبول زحمت فرمودید بسیار متشکرم. علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. بنده هم خدمت شما عرض سلام و درود دارم. سپاسگزارم که این فرصت رو در اختیار من قرار دادید و همچنین در خدمت بینندگان عزیز و گرامی هستم و بهترین سلام ها رو تقدیمشون میکنم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار متشکرم. بحث مبادرت ورزیدن موضوعی که شاید خیلی تصور میکنند به اینکه وقتی گفته میشود که انسان حرص دنیا نداشته باشد، انسان دعا کنه، انسان از خداوند بخواد، انسان توکل کنه بر خداوند، همه این معانی خوب و قشنگی هست، ولی خیلی از مسلمانان و خیلی از کسانی که انسانهای صالحی هم هستند در دام فهم غلطی که در اینجا وجود دارد قرار میگیرند و اقدام به کاری نمی کنند و بیشتر فکر می کنند که این که بشینه در یک گوشه از مسجد بشینه و دعا کنه شاید وضعیتون بشه متحول کرد. همه ظلم ها رو می بینه، همه کجی ها رو می بینه، همه کمبود ها و کاستی ها رو می بینه، حتی در نفس خودش هم کاستی ها و کمی های زیادی رو می بینه که در بعد روحی و معنوی و عبادی وجود داره، اما اقدامی نمی کنند. منتظر از کسی دست اون رو بگیره، کسی بیاد و اون رو حول بده به سوی یک تغییر ناگهانی. آیا در اسلام چنین چیزی ستودنی است و اصلا تصور ما در مورد این موضوع باید چگونه تصوری باشد؟ موضوع مبادرت. اشاره که جناب استاد داشتید به این موضوع اشاره کاملا دقیقی بود، از این جهت که چه بسا تصورات غلط و نادرست از مفاهیم دینی خودش زمین ساز انحرافاتی هست که در نقطه مقابل اون ارزش‌هایی قرار میگیره که یک برنامه سعادت بخش رو فراروی انسان قرار میده. دین ما مبتنی بر فهم و شناخت درست است و هر جا که در فهم مفهومی دچار کجندیشی و یا فهم نادرست بشیم با نتایج و پیامدهای بسیار بد و ناگواری مواجه خواهیم شد. در بحث توکل همین گونه است. ارزش و رفتار بسیار ارزشمندی که فهم کج و نادرست اون پیامدهایی داره که متعاقب اون انسان به مشکلات زیادی دچار و مواجه میشه و از همین نوع هست سایر مفاهیم دینی. لذا نخستین مطلبی که در تعامل با هر موضوعی و هر مطلبی در چارچوب موضوعات دینی حائز اهمیت شناخت دقیق و درست اون مبتنی بر همون آموزه ها و داده هایی است که در کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و علی آله و صحبه اجمعین
اومده و از این جهت که انسان از فرصتی تحت عنوان فرصت عمر و زندگی برخوردار است و اگر در این زمینه کوتاهی بکنه دچار زیان میشه و زیانکار خواهد بود و زندگی سرشار از زیان و خسران و تباهی خواهد داشت. ما می‌بینیم در جای جای قرآن کریم، در جای جای سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به بهره‌گیری درست از فرصت‌های عمر و زندگی برش تاکید شده که در ضمن خودش مفاهیم متعدد و متنوعی داره که از جمله اون مسارعت و مبادرت به سوی کارهای خیر هست قبل از اینکه فرصت تمام بشه. خیلی زیباست از این که دین اسلام کلمه مثلا جامع و قشنگی به اسم مبادرت رو ما در روایت داریم، بادروا بالاعمال، که اینکه مبادره بورزید، یا در آیت قرآن کریم سارعوا که میفرماید. و تصور این که این مبادرت و مسارعت فقط در انجام عبادات هست، مثلا در صدقه و دادن هست، در استغفار کردن هست، در نماز خوندن هست، ولی همه اینها رو در واقع شامل میشه و تا جایی که برسه به این که مبادرت ورزیدن در سلام کردن. کسی که اول سلام میکنه، کسی که اول دست دوستی به دیگری میدهد، کسی که پیشتاز هست و همیشه قدم اول رو اون میذاره در این که رابطه های قطع شده رو هم پیوند بدهد بار دیگر. اینها صفاتی است که خیلی بارز در اسلام ستوده شده، گرچه در واقع عملی وقتی که میبینیم شاید محدود شده بحث مسارعه و مبادرت و سرعت گرفتن و شتاب کردن به انجام اعمال خیر. وقتی گفته میشه فقط این رو میاد منسب میکنه به این که حتما منظور صدقه دادنه. اگر در باب اولا بپردازیم موضوع مثلا مفهوم مبادرت ورزی چه مفهومی هست، حقیقت اون چی هست تا معانی دیگر. بله، مبادرت ورزیدن قصد و آهنگ انجام کار بدون هر گونه تأخیری هست، با دورنمای واضح و روشنی که به سوی ارزش هست و اتفاقا مفهومی عام داره، هرچند که در موارد خاص و برجسته مورد تاکید قرار گرفته، اما از اونجایی که اسلام سراسر دینی هست، نیکی هست و مراتب سگانی دین رو هم که نگاه میکنیم، از جمله احسان که انجام کامل و دقیق و متقن کارهاست، بخصوص در موضوع عبادت، ان تعبد الله کانک تراه فان لم تکن تراه فانه یراک. این موضوع احسان و انجام متقن کارها هم در عبادت و در هر کار دیگری در آموزه‌های قرآنی و نبوی مورد تاکید قرار گرفته که از جمله مصادیق اون همین مبادرت ورزیدن هست که انسان با توجه به شناختی که از خوبی ها داره در انجام اونها درنگ نمیکنه و حتی در این زمینه یک تکلیف و یک احساس سرزندگی و پویایی داره که بدون هر گونه تأخیری با حرکت و نشاط و بالندگی به سوی خیر و نیکی حرکت میکنه. شتافتن همراه با آگاهی مبادرت ورزیدنی شمرده میشه که درش آگاهی هست، درش اقدام هست، درش عمل هست، درش فهم درست هست و درش یک برنامه منظم از استارت و آغاز کار تا پایان اون هست که در آموزه‌های قرآنی و نبوی مورد تاکید قرار گرفته. یه وقتی هست که انسان یک مسیری رو با عجله و شتاب طی میکنه. عجله و شتاب فی ذاتهی و به طور مستقل یک ارزش نمیتونه باشه، اما اگر این شتافتن همراه با آگاهی، همراه با یک راه روشن و دورنمای واضح باشه، طبیعی است که پرنتیجه خواهد بود، پربار خواهد بود که همون معنا و مفهوم مبادرت به انجام کارهای خیر رو میرسونه و به عنوان یک ارزش اساسی و مهم برای جامعه اسلامی مورد تاکید قرار گرفته. به عبارت دیگر در جامعه‌ای که شتافتن به سوی خوبی‌ها و مبادرت ورزیدن به انجام کارهای خیر وجود داره، با همه معنا و مفهوم عامی که این موضوع داره کارهای خیر، اون جامعه است پویا، جامعه است پرنشاط، جامعه است پرتکاپو و جامعه رو به رشد هست و در جا نمیزنه و همواره در حال حرکت هست، اون هم حرکتی به سوی تعالی و رشد. شاید اگر چند تا مفهوم رو کنار مفهوم مبادرت یا مسارعت بگذاریم خیلی بهتر معنی این روشن بشه. من تصور خودم رو از این مطالبی که جناب عالی فرمودید رو ارائه میدم و جناب عالی تصحیح بفرمایید. بحث این که
وقتی که مسارعت گفته میشه مقصود اصلا شتاب به معنی عجله نیست به نظر من. مقصود این هست که تسویف نکنه، تأخیر نکنه. مقصود این هست که درنگ نکنه در انجام اون چیزی که خیلی مهمه و چه بسا فرصت از دست میره. خیلی فرصت ها در یه زمان خاصی میاد، اگه اون رو انجام دادی زمانش میره دیگه، از دست میره و نمیشه انجام داد. اذا هبت ریاحک فاغتنمها، هر وقتی که باد تو وزید اینو غنیمت بشمار. و این البته خب مقصود اون کسی است که در کشتیه، قدیم با کشتی‌های بادباندار میرفتند، یا مقصود کسی که داره کشاورزی که داره گندمش غربال میکنه که کاه رو از چی جدا کنه، از دونه ها جدا کنه که نیاز به باد داره. اگه کسی اومد و خیلی مثال جالبیه و در شعر عربی هم اومده، اذا هبت ریاحک فاغتنمها، این رو غنیمت بشمار این باد اومده. اگه غنیمت نشمردی، استفاده نکردی، شروع نکردی، شتاب نکردی به فعل، حتما میره و بر نمیگرده. و خیلی از فرصت ها رو ما این گونه از دست میدیم و خیلی از ناموفقیت های ما و حتی بعضیا جزو صفات انسان های ناموفق میارن تسویف کردن و کار امروز رو به فردا انداختن و تردد در انجام فعله. آیا این کار رو بکنم یا نکنم؟ آیا این پول رو در راه خدا بدم یا ندم؟ اینقدر به یه پا پس و یه پای پیش میذاره که فرصت از دستش میره. این واقعا پیش اومده برای من شخصا پیش اومده مواقعی که میبینم یک کسی اومده یک صدقه خواسته، خب اون لحظه گفتم نه این راست نمیگه، دوست نه، چیز نیست، مستحق نیست که بهش بدم. رفتم و برگشتم دیگه طرف نیست. این فرصت از ده، حسرتش تو دل آدم میمونه که چه بسا این شخص محتاجی بود و فرصت این خیر از دست ما رفت. دقیقاً همین نکته رو ما در جای راهنمودهای رسول خدا صلی الله علیه و سلم در رابطه با مسائل مختلف میتونید ببینید. حج قبل الله تحجوا، حج بگذارید قبل از اینکه حج نگذارید، یعنی نتونید حج رو انجام بدید. ما در سوره مبارکه توبه داستان 3 صحابی رو داریم که در غزوه تبوک هیچ عذری نداشتن. شاید به رغم اینکه سایر صحابه در مشکلات خاص خودشون به سر می‌بردن، یکی از این بزرگواران میگه که من در ناز و نعمت هم بودم، اما گفتم خب امروز رسول خدا صلی الله علیه و سلم که حرکت کردن به سمت تبوک، من فردا ظهر به راه میافتم، یا مثلا اگر صبح رهسپاری این غزوه شدن من ظهر حرکت می‌کنم. هی درنگ کردم، امروز و فردا کردم، به تأخیر انداختم، فرصت از دست رفت. و جالب اینه که البته چون صادق بودن با الله و همچون منافقان عذرتراشی و بهانه تراشی نکردن، اما الله متعال خبر میده از این که این تخلف اونها منجر به این شد که پذیرش توبه اونها هم به تأخیر بیفته. و علی الثلاثه الذین خلفوا. داستان خیلی مفصل است، اما شاهد موضوع از این داستان این بود که اونها بدون هیچ عذری حرکت و همراه شدن با رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم رو به تأخیر انداختند و نتیجهش مؤاخذه‌ای از سوی الله تعالی بود و از سوی رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم که مدت مدیدی صحابه باهاشون قطع ارتباط کردند، برای اینکه اینها در ادب و فراگیری منش رفتاری و ارزشمند مبادرت ورزیدن و شتافتن به سوی خوبی ها کوتاهی نکنند. در لفظ مبادرت اونطوری که در احادیث رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم از جمله در روایت ترمذی میاد، امام ترمذی روایت میکنه، گرچه در بحث سند روایت قیل و قال‌های محدثی کردن، اما معناش دقیق و درست هست. در مقابل مبادرت برخی از آسیب‌ها و برخی از پدیده‌ها رو در این حدیث ذکر میکنه که منجر به سلب موفقیت و سلب فرصت‌ها و از دست دادن فرصت‌ها میشه. حدیث مبارک رو میذاریم بعد از میان برنامه اگه اجازه فرمایید. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف کوتاهی میکنیم و برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. موضوع ما در باره مبادرت ورزی هست، فضیلتی بسیار عظیم و صفت و اخلاقی که نشان از موفقیت انسان‌هایی داره که دارای چنین صفاتی هستند. مبادرت ورزی بسیار ستودنی و بسیار دلنشین هست اگر این رو در یک انسانی ببینید. در خیلی از مواقع هست که زبان انسانی به سخت میگشاید به طلب کمک کردن. چقدر زیباست در اون لحظه انسانی از خود مبادرت می‌ورزد و به کمک
اون کسی میشتابد که نیاز دارد. جناب شیخ ابراهیم داشتید در مورد حدیثی از پیامبر اکرم علیه السلام که معنی و مفهوم مبادرت رو بیشتر روشن میکنه اشاره می‌فرمایید. اشاره بنده به حدیث عبدالرحمن بن صخر ابو هریره رضی الله تعالی عنه بود که امام ترمذی رحمه الله روایتش کردن، گفتن حدیث حسنی است. برخی دیگر از محدثین پیرامون سند اون نظرات دیگری دارند. ایشون میگه که رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند که بادروا بالاعمال سبعا، به 7 عمل بسیار مهم مبادرت بورزید. هل تنتظرون الا فقرا منسیا، آیا منتظر فقری هستید که از یاد برنده وضعیت باشه و شما رو در شرایطی قرار بده که به خودتون اینقدر مشغول بشید که همه موقعیت ها و شرایط و فرصت های دیگر رو از یاد ببرید؟ او غنى مطغیا، یا به ثروتی برسید که طغیان و سرکشی رو در پی داشته باشه؟ او مرضا مفسدا، یا بیماری که تباهی و از کار افتادگی و مشکلات دیگر رو در پی داشته باشه؟ همینطور ادامه میده، یا سالخوردگی که انسان رو از انجام کارها ناتوان بکنه، یا مرگی که فرصتها رو به کلی در دنیا از انسان سلب میکنه و دنیای انسان مزرعه آخرت اوست و صفحه دنیای او تموم میشه. یا دجالی که بدترین منتظری هست که انتظار اومدنش میاد و با اومدن او به چه فتنه‌هایی امت گرفتار میشه، یا قیامت که چقدر تلخ و سخت و ناگوار هست. قبل از فرارسیدن هر کدوم از این سختی ها رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند بادروا بالاعمال. میریم سراغ حدیثی که صحیح است و امام مسلم نیشابوری رحمه الله روایت کردند و با الفاظی شبیه به این هست بدون ذکر موارد هفتگانی که در این حدیث اومده بود. این حدیث هم از ابو هریره رضی الله تعالی عنه است، عبدالرحمن بن صخر دوسی، که رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند بادروا بالاعمال فتنا كقطع اللیل المظلم، به سوی کارهای خوب بشتابید که فتنه هایی پیش رو دارید که مانند پاره های شب تار و تاریک فراروی شما قرار میگیره. و در شب تار و تاریک اتفاقا در مثال های قرآنی هم نگاه بکنیم این موضوع بسیار برجسته است در بیان وضع و حال و رویکرد کسانی که از نور ایمان و تقوا و هدایت دوری میکنند. رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودند قبل از اینکه این فتنه ها مانند پاره های شب تاریک به سراغ شما بیاد، به سوی کارهای خوب و نیک مبادرت بورزید. اون شرایط چطور شرایطی است؟ یصبح الرجل مؤمنا و یمسی کافرا، شخص مؤمن میشه و صبح هنگام مؤمن هست اما پایان اون روز کافر هست. چقدر فتنه بزرگ هست. و یمسی مؤمنا و یصبح کافرا، شب هنگام مؤمن هست اما صبح که میشه، شب که میخوابه با ایمان میخوابه، با ایمان صبح با کفر بیدار صبح با کفر از خواب بیدار میشه. یبیع دینه بعرض من الدنیا، رواه مسلم، دین خودش رو به کالای ناچیز دنیا میفروشه و در داد و ستدی. واژه یبیع در این حدیث بسیار حائز اهمیته. دنیای ما، دنیایی که پروردگار هستی به عنوان یک فرصت در اختیار ما قرار داده، عرصه داد و ستد هست. ما با استفاده از سنت ها و قوانینی که الله متعال در نظام هستی قرار داده و قطعا در چارچوب شریعت الهی که جایگاه خاص خودش رو داره، در تعامل هستیم با خودمون، با اطرافیانمون، با جامعهمون و با زندگیمون. نوعی داد و ستد و بحث مبادرت ورزیدن به سوی کارهای خوب داد و ستدی هست که انسان شاید در اون لحظه‌ای که میخواد مبادرت بورزه باید بر روی هوای نفسش و امیال نفسانی خودش گام بگذاره و تلخی‌هایی رو به کام بخره، اما آنچه که میستاند و دریافت میکند نعمت‌های بزرگ و فراوانی است که استارت و آغاز کار او با سختی، ناگواری، مشکلات و مشقت‌های همراه بوده، اما چون از فرصت استفاده کرده نهایتاً بهره‌ها و نتایج بسیار ارزشمندی عاید او میشه. لذا در مبادرت ورزیدن همچنان که سختی‌ها و تلخی‌هایی وجود داره، اما نتیجه اون از همون ابتدا در صورتی که به این راه ادامه بده، یعنی هم مبادرت ورزیدن هست و هم استقامت در طی مسیر هست و نهایتاً به نتیجه. لذا ما در ابتدای سوره مبارکه بقره می‌بینیم که بعد از اینکه صفات
هدایت یافتگان، متقین و پرهیزگاران و اهل ایمان را الله تعالی برمی‌شماره، می‌فرماد اولئک علی هدی من ربهم و اولئک هم المفلحون، که در این مسیر قرار دارند. یعنی ضمن این که مبادرت می‌ورزند، این با تداوم هست، با ماندگاری هست و با حرکت مستمر و دنباله دار هست. با توجه به این حدیثی که اشاره فرمودید، واقعا ما رو به یک نقطه خیلی مهمی میرسونه و اون اینکه مفهوم مبادرت ورزی و حقیقت مبادرت ورزی یک مفهوم واسع و گسترده است و خیلی دامنه پهنی داره. اگه کسی هیچ مشکل دیگری نداشته باشه، همین چند موردی که در حدیث ذکر شده از فقر و از غنا و از بیماری و از پیری و سالخوردگی و از مرگ و از دجال و همینهایی که قطعی هستند در انتظار انسانان. همه انسان ها این در مسیرشون هست که برسه، یعنی یا فقر یا غناست. بعد اون کسی همیشه سالم نیست، بیماری هست در انتظار انسان ها، یا بیماری خطرناک یا بیماری کم خطر، و مرگ هم که قطعیه، دجال هم که میاد، و همه اینها خیلی خطرات بزرگی هستند از راه اینکه فرصت‌های عظیمی رو از ما میگیره. غیر از اینها روزگار ما روزگاری است پر از خطرات، پر از تهدیدهای مختلف است، روزگاری است پر از مشغله‌های زیاد است. ما اگر وقتمون رو به کار خیر مشغول نکردیم، به شر مشغول میشه. این گونه نیست که بگیم تا زمان تفاوتی نداره، حالا اگه خیر نکردم شرم نمی‌کنم. نه، همین که توقف کنی شره. و این یکی از مفاهیم دقیقی هست که در واژه مبادرت ورزیدن به کارهای خوب وجود داره و شخصی نیکوکار هست که هم در تصمیم گیری، هم در اقدام آگاه هست، هم فرصتها رو میشناسه، هم تهدیدها و آسیبها رو میشناسه. به همین خاطر هم ما میبینیم که در حدیث هم از فرصتها سخن به میان میاد، هم از تهدیدها و آسیبهایی که ممکنه فرد داشته باشه. و چون فرد مبادرت ورز به کارهای خوب و نیک فرد موفقی هست، از جهد و تلاش و کوشش بیمایه و دونمایه بری هست یا در صحت و سلامتی نسبی به سر میبره، چرا که جهد بی توفیق رو نوعی جان کندن میدونه و در این حال در تصمیم گیری، در اقدام و در حرکت و در رسیدن به مقصد در همه این مراحل از سلامت فکری، اعتقادی و عملی برخوردار است. دامنه این موضوع، دامنه مبادرت ورزی بسیار گسترده هست، هم برای کسی که اهل عبادت و اهل زهد هست، هم برای کسی که میل اون به این کار هست، هم برای اونی که میلش به عبادات فردی هست، اونی که میلش به عبادات جمعی هست که مرتبط به جامعه باشه، از صدقه و زکات و بقیه موارد دیگه، هم برای کسی که اهل دعوت و داعی هست، برای کسی که در موارد مختلف دیگه زندگی میکنه. جناب اشاره داشتی به فرصت، یعنی اقتناس فرصت ها و اینکه نذاری فرصت از دست بره و انسان فرصت ها رو بشناسه و اون رو در جای خودش به کار ببره، موضوعیه که امروزه زبان زده همه است. و شاید بگم یکی از مواضعی که در علم اداره و در علم رهبری و قیاده و اینها، رهبری که میگم یعنی مدیریت، در مدیریت و این موازی مسئله مبادرت ورزی و استفاده از فرصت ها چیزی است که آموزش داده میشه و اسلام این همه توصیه به این قضایا کرده. ما اگر برگردیم به روایاتی که داریم و البته قبل از اون که به روایات و احادیث و آیات برگردیم، واژه های دیگری وجود داره. مسارعت رو اشاره فرمودید و مبادرت هم از یک طرف، مسارعت هم وجود داره، عجله کردن هم وجود داره. اینها چه تفاوتی با هم دیگه دارن؟ مبادرت ورزیدن همونطوری که پیش از این اشاره شد، تصمیم و اقدام منظم، آگاهانه و با پرثبات و پایداری است که با نتیجه موفقیت و پیامدهای پر از توفیق همراه است. مسارعه هم همین معنا و مفهوم رو داره، با این تفاوت که در مبادرت نوعی تکلف از طرف خود شخص، یعنی تلاش و پویایی بدون هر گونه تأخیری است که در آغاز امر با شخص همراه است.
مسارعه در طی مسیر و در طول مسیر با او همراه خواهد بود. اما عجله و سرعت یا شتافتن چیزی است که ممکنه درش آگاهی نباشه، درش تصمیم درست نباشه و میتونه در صورتی که در ضمن مفهوم مبادرت و مسارعت به گنجه مفهوم مثبت باشه، اما عاری و تهی از اینها میتونه آسیب گذار و پر از چالش های جدی باشه که فرد رو با مشکلات دیگری مواجه بکنه. و عجلت الیک ربی لترضی، این واضح است و عجل چون شتافتن به سوی الله هست در جهت رضایت الله متعال. عجله است که در حقیقت همون مبادرت هست، چون کسب رضایت الله درش مد نظر هست و از سوی شخصی است که یک برنامه مشخص فراروی او قرار داره که بر اساس راهنمود الهی داره این کار رو انجام میکنه. صرف شتافتن به سوی الله متعال و غنیمت شمردن فرصت هاست. مثل افتقار، فقر در نوع خود شاید موضوع زیاد جالبی به نظر نرسه، اما فقر در برابر الله متعال، اظهار فقر و بی‌نیازی نسبت به خدا و در برابر الله متعال و اظهار نیازمندی ارزش بسیار ارزشمندی هست که غیر قابل کتمانه. دامنه مبادله ورزی آیا فقط در بعد عبادی هست، در بعد مادی هست، در بعد معنوی هست؟ جایی هست که مبادرت ورزی رو بگیم غیر محموده، ستودنی نیست و فقط در این مسیرها درست است و در بقیه مسیرهای دیگه درست نیست؟ چون در معنا و مفهوم مبادرت گفتیم که تصمیم و اقدام آگاهانه به انجام کار با هدف مشخصی است، چون تصمیم گیری آگاهانه است و در دین هم نگاه شناخت محور مورد تاکید قرار گرفته، لذا مبادرت ورزیدن معنا و مفهومی گسترده به گستردگی همه مفاهیم و ارزش‌های دینی داره. ما حتی ببینیم که در یکی از مواردی که در قرآن کریم این موضوع و شتافتن به سوی خوبی ها مورد تاکید قرار گرفته، در موضوع و در ضمن تغییر قبله هست. موضوع شاید خودش رو خیلی کوچک نشون میده، اما در شرایطی حکم تغییر قبله نازل میشه که نگاه رسول خدا صلی الله علیه و سلم از جهت علاقمندیشون برای تغییر قبله از بیت المقدس به مسجد الحرام و کعبه معظمه رو به آسمان هاست و وقتی نازل میشه که اونجا کسانی که خودشون مسیر سفاهت و سبکسری رو در پیش گرفته اند بر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم و صحابه خورده میگیرند که چرا اینها قبلشون رو تغییر دادن. سیقول السفهاء من الناس ما والله من قبلتهم التي كانوا علیها. الله متعال در ابتدای همین سوره در رویکرد دیگران سفها رو معرفی میکنه، اما در ضمن همین آیات دستور میده و بیان میفرماید این که به سوی خوبی ها بشتابید. لذا وقتی که ما ارزش مبادرت ورزیدن رو با معنا و مفهوم دقیقی که در ضمن علم و آگاهی و شناخت و معرفت و تصمیم درست و اقدام درست و برنامه‌ریزی درست داره، در رابطه با هر کار خوب و پسندیده‌ای مورد توجه قرار میگیره و شامل همه این موارد میشه. به پیشواز حوادث رفتن معنی مبادرت میده. اگر حالا حوادث خوب و بد هر دو به پیشواز اینها رفتن هم میشه به این معنی تعبیر کرد. به پیشواز رخدادهای بد رفتن در آموزه‌های مبادرت دینی غیر حمیده مورد نکوهش قرار گرفته، اما اگر معنا و مفهوم مبادرت رو در همون معنای درست و دقیق اون قرار بدیم، از جهت آمادگی برای مقابله با چالش‌ها و آسیب‌ها باز میشه یک مفهوم مورد تاکید و پسندیده‌ای که در آموزه‌های دینی مورد تاکید قرار گرفته. بسیار متشکرم. توقف دیگری میکنیم، برمیگردیم خدمت شما. بینندگان عزیز با ما بمونید، توقف دیگری هم میکنیم و خیلی زود برمیگردیم به استودیو. با سلامی دوباره خدمت شما بینندگان عزیز. در دو بخش از صحبت‌های امروزمون پرداختیم به معنی و مفهوم مبادرت ورزی و مسارعت بر اعمال خیر، یعنی شتافتن به سوی انجام اعمال خیر. ما هنوز نپرداختیم به این که ببینیم روایات و آیات و احادیثی که به شکل گسترده این مفهوم رو تغذیه میکنه و ما رو تشویق به این اخلاق ستودنی میکنه اون رو بیان کنیم و باز نمونه های از مبادرت رو هم در میان صحابه و یاران پیامبر، حتی در میان خود پیامبران خدا
بحث نکردیم، فقط مفهوم اون رو ذکر کردیم. و جناب شیخ ابراهیم، من در آخرین بحثی که در بخش دوم صحبتمون داشتیم، بحث این که شتافتن یا به پیشواز خوبی ها رفتن، خیلی مواقع است که خوبی های میاد، اگه کسی به استقبالش نره رد میشه و میره. مثل فرض کنید رمضان میاد، کسی که به پیشوازش نره فرصت میگذره، باید به پیشوازش رفت، باید اون رو استقبال کرد، باید اون رو به آغوش گرفت. و خیلی از فرصت‌های دیگه هم دقیقاً مثل زمان هست و میگذرد. جناب عالی مثال خوبی رو زدید. بعضی از حوادث بدی هستند، بعضی از رخدادها، بعضی از فتنه‌هایی که میاد، وقتی که فتنه میاد گاهن انسان مجبور پناه ببره به کوهی و خودش رو پنهان کنه با چند تا گوسفند که در این فتنه‌ای که اومده شرکت نکنه تا بگذره. بعضی مواقع هم خیری هست یا حتی فتنه است از نوع دیگری که حضور اون باعث میشه آسیب از اون فتنه را کم کنه. دقیقا همینطور است. اگر شناخت انسان مسلمان شناخت درست و دقیقی باشه، میدونه که در هر زمان و موقعیتی چه تصمیم بگیره و دست به چه اقدامی بزنه، چون در کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم به عنوان برنامه کامل این نسخه رو فراروی خودش داره و میتونه ازش استفاده بکنه. مبادرت، ما در آموزه های دینی که ارزشی داریم تحت عنوان جهاد که ارزش بسیار مهمی است، با اون چارچوب های فقهی که در کتاب خدا و سنت رسول خدا صلی الله علیه و سلم به روشنی بیان شده که مورد بحث ما هم نیست. اما در عین حال این بدین معنا نیست یا چیزی تحت عنوان این که انسان از این طریق و با انجام این عمل بزرگ در پی رسیدن به اون نعمت‌هایی باشه که در ضمن انجام این عمل الله متعال نویدش رو بهش داده یا رسول خدا علیه السلام ازش خبر دادن. اما در این حال ما می‌بینیم که رسول خدا علیه السلام فرمودن لا تتمنوا لقاء العدو، خواستار رویارویی با دشمن نباشید. چرا؟ چون اصل در اسلام بر حفظ صلح و زندگی مسالمت آمیز هست و ملاقات با دشمن و رویایی رو با دشمن یک فتنه بسیار بزرگی رو میتونه در خودش داشته باشه. گاهی اوقات بعضی از ماها شاید بگیم تحت عنوان محبتی که با رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین داریم که ای کاش ما در زمان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم زندگی میکردیم. ظاهر قضیه این خیلی ارزشمنده، اما در نوع خودش همین سخن رو یکی از تابعین به یکی از اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم گفت، بهش یادآوری کرد، گفت از جهتی دیگر پروردگار رو شاکر و سپاسگزار باش بر این که اگر در اون دوران بودی چه معلوم که در صف صحابه بودی یا در صف منافقان یا دشمنان رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم. لذا انسان این که چه فهم و شناختی از موضوعی داشته باشه و چه تعاملی باش بکنه بسیار حائز اهمیته و موضوع مبادرت ورزیدن به کارهای خوب و نیک در آموزه های قرآنی و نبوی مورد تاکید قرار میگیره. و جالب اینه که در این میدان صحنه از یک مسابقه ترسیم میشه. سارعو باب مفاعله هست که درش مشارکت دوگانه یا چندگانه وجود داره. فاستبقوا که در آیات قرآن کریم مورد تاکید قرار گرفته، درش نوعی پری و تکلف و تلاش و تکاپو هست و این در آموزه های دینی مورد توجه قرار. چرا رسول خدا صلی الله علیه و آله فرمودند که در امر دین به کسی نگاه بکنید که بالا دست شماست، چون یک محرک هست، یک انگیزه هست، یک مورد مشوق هست، انسان رو به سوی خوبی ها تشویق میکنه. برعکس دنیا که انسان رو اگر به بالادست خودش نگاه بکنه به ناشکری و ناسپاسی وامی داره. در بحث انجام خوبی ها همین گونه است. واژه مبادرت همه این معانی و مفاهیم رو در خودش داره. مبادرت به سوی انجام کارهای خوب با الگوها و نمونه هایی که انسان در اختیار داره که در رأس اینها شخص رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبی اجمعین هستند. در امر خوبی ها رسول خدا، بحث ارتباطات خانوادگی، رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خیرکم لاهله، بهترین شما اون کسی است که برای خانواده خودش بهترین باشه. این بیانگر یک رفتار ارزشمند مهم ثابت از جهت ارزشی بودن اون و پرباری است که رسول خدا صلی الله علیه و سلم برش تاکید می‌کنند و برای هر انسانی
این زمینه رو فراهم میکنن که همواره شتاب کننده به سوی خوبی ها باشه. در این حال الگو رو هم معرفی میکنن و انا خیرکم لاهلی. در امر مبادرت ورزیدن به سوی خوبی ها ما میبینیم که رسول خدا صلی الله علیه و سلم جلودار هستند، پیشتاز هستند و پیشگامان و پیشتازان در انجام کارهای نیک از سوی رسول خدا صلی الله علیه و سلم و همچنین قبل از اون الله متعال مورد تشویق قرار گرفتن و فضائل اونها بیان شده. ما در بحث صحابه باوری داریم تحت عنوان تفاضل صحابه از یکدیگر، یعنی برتر بودن برخی از صحابه بر برخی دیگر. و السابقون الاولون من المهاجرین والانصار الی آخر آیه 100 سوره مبارکه توبه. یا رسول خدا صلی الله علیه و آله و صحبه اجمعین از فضایلی که ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه که میگن بیشترین کسی که من ممنونش هستم که در مال و صحبت خودش به من نفع رسون ابوبکر است. چرا؟ چون کسی بود که مبادرت می‌ورزید به سوی کارهای خوب که ما در جای زندگی بزرگوار منتظر نبود. واقعا در جریان اسراء و معراج پیامبر صلی الله علیه و سلم می‌بینیم که چطور مبادرت می‌ورزه به تصدیق رسول خدا صلی الله علیه و سلم. قبل از اون در تصدیق دعوت رسول خدا صلی الله علیه و سلم چرا اولین مرد بالغی هست که به رسول خدا صلی الله علیه و سلم ایمان آورد؟ چون مبادرت ورزید به سوی کارهای خوب. و در حدیث میاد رسول خدا صلی الله علیه و سلم فرمودن من سن فی الاسلام سنتا حسنه، کسی که در اسلام پایه‌گذار سنت خوب باشه، نه اینکه یک عملی رو خودسرانه از طرف خودش انجام بده، نه، کسی که به سوی عمل خوبی که چون عمل خوب زمانی اصل داشته باشه، عمل وقتی خوب هست که مورد تایید قرآن و سنت باشه، کسی که مبادرت بورزه به سوی عمل خوبی که در اسلام وجود داره برای خودش هم اون اجر و پاداش هست و اجر و پاداش کسانی که به اون عمل میکنن هم هست. مانند عمر فاروق رضی الله تعالی عنه ماه مبارک رمضان مثال زدید. در بحث شخصیت حضرت ابوبکر که بحث مبادرت ورزی ایشون خیلی بارز است، این که منتظر نیست که پیامبر بهش بگه پول تو بیار، منتظر نیست که پیامبر بهش بگه مال تو بیار، خودش بدون اینکه برگرده به پیامبر اکرم خودش میره برده‌ها رو میخره و آزاد میکنه. قبل از اینکه پیامبر علیه السلام به ایشون بگه خودش میره. معروف هست که ایشون بعد از اینکه اسلام را از پیامبر شناخت رفت سراغ دوستاش، دو کسایی که نزدیکش بودن، دوستش بودن، رفت بهشون گفت که بیاید این اسلام رو معرفی کرد و شخصیت‌های بارزی هم که در اسلام وجود داره به وسیله ایشون مسلمان شدن و این دلیل بر این هست که منتظر چیزی نیست و این پیامبر اکرم علیه السلام کسی رو بر ابوبکر برتری نمیدهد. فضل ابوبکر بر همه امت برتر هست و بالاتر هست و این مبادرت ورزی که منتظر نیستی. وقتی که پیامبر امری رو صادر میکنه میشه مسارعت، کی بدون تأخیر انجام میده و سریعا میره دنبال اطاعت کردن. اما مبادر اونیه که قبل از اینکه امر صادر بشه شروع کرده. سبحان الله. و این رو ما در همه مراحل زندگی اون بزرگوار میبینیم و صحابه خودشون اذعان و اعتراف میکنن که هرگز نتونستن به پای ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه در این زمینه برسن. بعضی وقتا فکر میکنن که نیکوکار بودن درسته که کار نیکو کردن از پر کردن است که انسان باید زیاد کار خوب انجام بده، اما آنچه که در این زمینه حائز اهمیت خوب انجام دادن کار هاست. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه نیکوکارترین بود از این جهت که کارها رو خیلی خوب و به بهترین شکل ممکن از سوی یک بنده به انجام میرسوند. در بحث ایمان به رسول خدا صلی الله علیه و با مبادرت بدون تأخیر بیدرنگ، در بحث تصدیق سفر اسراء و معراج رسول الله صلی الله علیه و بیدرنگ، حتی به طوری مبادرت ورزید به تصدیق رسول خدا صلی الله علیه و سلم و اسراء و معراجشون که مشرکین قریش شماتت میکردند و کسانی در اون شرایط دچار تزلزل شدند. در صلح حدیبیه میبینیم وعده الله تعالی، وعده رسول الله صلی الله علیه و سلم که میریم عمره میگذاریم، اما جذبه ایمانی عمر فاروق رضی الله تعالی عنه در اینجا بگونه است که میگه ای رسول خدا شما که فرمودید که ما میریم عمره ادا میکنیم، حتی بعد از این که رسول الله صلی الله علیه و سلم ناگزیر میشن که بنابر شرایط صلح که عمره رو به تأخیر بیاندازن به سال بعد، ام سلمه رضی الله عنها میگن که رسول خدا شما خودتون از احرام بیرون بیاید تا صحابه که هنوز
روزنی از امید در دل اونهاست که نه همین الان باید بریم و همین امروز همین امسال باید بریم برای ادای امور. اما ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه رو می‌بینیم که همون کلماتی رو در مبادرت ورزیدن به تصدیق رسول خدا صلی الله علیه و سلم بر زبان میاره که رسول خدا صلی الله علیه و سلم در پاسخ به عمر رضی الله عنه میگن. این نشان دهنده فهم شناخت و دقیقی هست که در معنا و مفهوم مبادرت وجود داره. و عمر فاروق رضی الله عنه میگه که در جریان تجهیز لشکر اسلام با دعوت و فراخوان رسول خدا صلی الله علیه و سلم گفتم که امروز من از ابوبکر سبقت میگیرم. فاستبقوا الخیرات هست دیگه، یکی از مصادیق بارز و نمایان مبادرت ورزیدن به سوی کارهای خوب. میگه رفتم و نیمی از ثروت خودم رو آوردم. رسول خدا صلی الله علیه و سلم از من سوال کردن ماذا ابقیت لاهلک، برای خانواده چی گذاشتی؟ گفتم مثله، همین مقداری که آوردم همین مقدار هم گذاشتم. از ابوبکر صدیق رضی الله عنه سوال کردند ماذا ابقیت لاهلک، برای خانواده‌ات چی گذاشتی؟ فرمود الله و رسوله. شاید از نظر کمی پیشی نمیگیره، شاید از نظر کمی آنچه که ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه آورده بود کمتر از نصف آن چیزی بود که عمر فاروق رضی الله تعالی عنه آورده بود، اما از نظر کیفی بالاتر بود. چرا؟ کیفیتش هر چی که داشت آورد، همه داشته خودش رو آورده بود. و این یعنی پیشتاز بودن، این یعنی برنده بودن، این یعنی فائز بودن، این یعنی مخلص بودن، وارسته بودن در مسیر اطاعت و بندگی الله متعال که بدون مبادرت ورزیدن محقق نمیشه. و ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه این گونه به این مقام و منزلت رسید. ما به انتهای برنامه امروز رسیدیم جناب شیخ ابراهیم. بحث همچنان باقیه و انشالله هفته آینده هم ادامه همین موضوع رو، نمونه ها و اشکال مختلفی از مبادرت ورزی رو صحبت خواهیم کرد، به اضافه اینکه واقع زندگی ما امروز چقدر نیاز به این صفت و این اخلاق داریم که در میان خودمون وجود داشته باشد و وظیفه ما در اینکه واقعا آیا میشه اون رو به عنوان یه فنی ارائه داد، یعنی فن مبادرت یا اخلاق مبادرت اسمش رو بذاریم یا صفت مبادرت اسمش رو بذاریم، هر اسمی روش بذاری، این موضوع بسیار ستودنی هست و کسی که داره چنین اخلاقی یا صفتی یا چنین فنی رو بلد هست و میدونه، بدونیم که انسان موفق و انسانی است که شایستگی این رو داره که در صدارت جامعه قرار بگیره. به انتهای برنامه رسیدیم. از حضور شما بسیار متشکرم. از شما بینندگان عزیز که تا لحظه با ما بودید بسیار متشکرم. تا هفته دیگه همه شما رو به خدای بزرگ میسپارم و صلی الله و بارک علی نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین.